اما این تظاهراتی که امروز در ایران اتفاق میافتد، اگر اینها برای اسقاط نظام باشد، برای اینکه خروج بر او وقت باشد، بله، این که در روایت از آن منع شده و ما ولو آیندهش مشخص بود، یعنی این چنین بود که ما فرض بکنید یک آدم، یک نظام متبادل حاضر آماده بود، یک اپوزیسیون حاضر آماده صالح خوب اینجا بود که خامنه‌ای ساقط بشه، مثلا اینا رهبر اپوزیسیونن و اینا میاین اونجا یک نظام خوب و صالح به وجود می آورد. اگر حتی این چنین بود که این چنین نیست، باز هم ما، بله، طاعة للائمه الطاهرین، باز هم ما چی بود؟ حکم اهل بیت علیهم السلام همین بود که شما بله قیام نکنید. اما این به این معنا نیست که ما سکوت بکنیم، بگیم که ولایت فقیه باطله، حکومت اسلامی باطله، نظام باطله، خامنه‌ای ظالمه. در جایی که ما میتوانیم در داخل ایران مثلا آدم بکنه این کارا رو، کشته میشه.